ماست چکیده است. راویه. چکیده بزن نمک. نزدیل عباس قرصش هم مزه خودی میبه اینم باز زبونه دم نمیشه یه نصفه چهارم انار یه سی بر شما چیه استاد؟ اون کرم کنجده میشه کرم کنجد و نارگیل و مرده و شکلات شیرین میخواد شیرین میخواد آره زردالو خوبه نه شاهدم که بسرم آجین سلامت اون منظور خشمش مزرعه که گرمیش بالا بفهمید منظور گز نخر مجبور بخر میدونی به مادر خانمم بود بله من میدونم اجازت رو داد به من حواست باشه اجازت رو داد به من همون که معروف شدی دنیاییه اینجا هیچی نمیگم هیچی نمیگم
هستی فقط من نیستم. بیاد از این لحظه هرات شد 13 پیاز. هرا مال من چقدر شد داداش؟ دست شاد یه شما مورد بالا دو بچه خورما 100 تومن بفرما. دو تاش 100 تومن.
400.
قیمت خوب روشم آره